بسم الله الرحمن الرحیم. ضمن مناجات امام علی علیه السلام شنیدین و یا خواندین که روزی هست که انسان در روز محشر که قرار میگیره، حساب رسی بسیار سخت است، حساب رسی بسیار مشکل هست و بسیار از انسان ها، حتی مادر از اولاد فرار مونه، اولاد از مادر فرار مونه، مرد از زن فرار مونه. یک افراتفری هست بسیار خطرناک در محشر. هر کس دغه فکر خود خوانده، هر کس دغه حساب رسی خوانده. مطابق یک روایت بسیار خوب از رسول خدا نقل شده که اگر میخوای حساب رسی تو آسان چونه در عالم محشر، کوشش کنی سه چیز را که انجام بدی. یکی که اگر در دنیا وہ کس تو محروم کده، از یک چیز محروم کده تو را، عالیم ده روی استوی سادش ده او میخواه که از تو کمک بخواه، مدد بخواه، تو بگی ها یک زمان تو که مر محروم کدی، عالمات رو که محروم منم. فار اگزامپل، مثال के तौर पर ये कि एक زمان تو قرض خواسته، نیاز داشتی و تو میتونسته بیده، یعنی طاقت و قدرت استطاعت چی داشته بوده لیکن نداده. حال تو مچ بگیری یا استایش بگیری نه ما امروز که تو رو محروم منم، نه عزیزان من، اگر میخوای حساب رسی تو آسان چونه امروز او رو محروم نکن، کمکش کن. یک. دو، منی زندگی انسان، رشته دارهای انسان قطره همونه، یعنی روگردان میشه از انسان. حتی ممکنه که تو ده حق بوده باشی، بازم که طرف تو توجه نمیده یا که تو آمد رفت نمونه، لیکن تو کوشش کنو که کدزو قطع رابطه نکنی، سیلی رحم کنی و چی که کدز تو ناجایز کده، بازم تو او را دل خو کینه نیلو و مثلا و از دل خو کسی طرف از نفرت داشته باش، بولو که چی سلام دعا کو، ملاقات کنو. ای هم حساب رسی تو در عالم محشر آسان مونه. او بو کوتاهی کده تو کوتاهی نکن. سیم نه که ایگو کس که تو بدی کده واقعا. مو بسیار از انسان ها را اورال مینگرنی، یعنی دمانی معاشره خو سوسایتی خو که تو بدی مونه، دوست، رفیق، زن انسان بعض اوقات که انسان بدی مونه، شوی انسان که زن خو کسته بدی مونه. تو بدی نکن، تو خوبی کو. اگر میخوای حساب رسی تو آسان چونه. لذا پروردگار علم اور توفیق بده که بری ازی حدیث عمل کنی که در عالم محشر و روز حساب کتاب که مو شما محشور مشی اونجا حساب رسی از مو آسان چونه. اگر مو بری ازی حدیث رسول گرامی اسلام عمل کنی، از او طرف همی دنیا انسان هم بسیار پرسکون مشه، انسان دل خود بسیار وسیع بگیره و اگر ای حدیث بریش عمل شده میگنی که کینه ها، میگنی که بغضه ها، میگنی که جنگ و جدل ها از منی خانه ها، از منی دوستی ها، از منی رشته داری ها ختم میشه. انسان ها که دیگه خوب منیشی، منی انسان ها منی دیگه شی الفت پیدا میشه، محبت که پیدا میشه. د او دنیا هم که اونو نتیجه شی شمار گفتم، پروردگار عالم مور حفظ کنه از کینه و بغض و عداوت و دشمنی ها. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.